Yakup! Hay Yakup! Yakup! صفورا محمدی از قم به مرکز مفقودین بین الحرمین مراجعه کنند. زهرا غلامزاده از تربت حیدریه به مرکز مفقودین بین الحرمین مراجعه کنند. سید لطف‌الله موسوی از افغانستان به مرکز مفقودین بین الحرمین. ابراهیم کولیوند از ملایر به مرکز مفقودین. مرضیه پاییزه از گلدشت اصفهان به مرکز مفقودین بین الحرمین مراجعه کنند. حسن ملکی از کرمان به مرکز مفقودین بین الحرمین مراجعه کنید. داوود صابری از تبریز به مرکز مفقودین بین الحرمین کی آپ زیارت کر رہے ہیں. بین الحرمین خانم مرضیه پاینده از گلدشت به مرکز مفقودین بین الحرمین مراجعه کنید. حسن ملکی از کرمان به مرکز مفقودین. داوود صابری